درود به همگی دوستان، حالتون چطوره؟ اسم من لئوراده و خیلی خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. امشب قرار راجع به رد روم یا همون اتاق شکنجه و قتل صحبت کنیم. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما به کانال من یه سر بزنید، لایک، کامنت فراموش نشه. و قبل از شروع ویدیو باید بگم که اگر روحیه ضعیفی دارید و اینجور چیزا روتون تاثیر میذاره، به هیچ عنوان ویدیو رو تماشا نکنید. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. رد روم سایتیه که شما با پرداخت یه مبلغ میتونید به صورت آنلاین سلاخی، قتل، تجاوز و یا شکنجه قربانی رو تماشا کنید و حتی با پرداخت کردن مبالغ بیشتر میتونید به اون جلاد بگید که دقیقاً چه بلاهایی سر اون قربانی بیاره. رد روم توی دارک وب قرار داره و توی ویدیو قبلی خیلی راجع به دارک وب توضیح دادم، ولی به صورت خلاصه بگم که دارک وب کجاست. به لایه‌های زیرین اینترنت دارک وب میگن، جایی که خرید و فروش اسلحه، استخدام قاتل، فروش مواد مخدر و حتی خرید و فروش اعضای بدن انجام میشه. و حتی رد روم هم توی دارک وب قرار داره. تو رد روم هزینه رو شما باید با ارز دیجیتال پرداخت کنید که به هیچ عنوان قابل رهگیری نباشه و به صورت آنلاین میتونید سلاخی و تکه تکه کردن انسان‌ها رو تماشا کنید. تو این صنعت کثیف قاچاقچیا و قاتلا و آدمکشای حرفه‌ای قرار دارن و خب فعالیت رد روم اولین بار سال 1991 شروع شد. تو سال 1991 یه پورنستار آمریکایی به اسم جک جی با سلاخی کردن یک گربه و آپلود کردن اون ویدیو این صنعت رو شروع کرد. این شخص که اختلالات روانی داشت با آپلود کردن ویدیوهای آزار حیوانات به شدت معروف شد و با استقبال مردم کم کم شروع به سلاخی انسان‌ها کرد. فعالیت اون تا سال 2011 ادامه داشت که سرانجام با پیگیری‌های پلیس به طور کامل بسته شد. جک جی قربانیاش از تو خیابون پیدا می‌کرد، بین بیخانمانا و معتادای خیابونی کسایی رو می‌دزدید و تو رد روم می‌برد و به تخت و صندلی می‌بست و شکنجه می‌کرد. از سال 2011 به بعد رد روم‌های خیلی زیاد دیگه‌ای ساخته شدن، با این تفاوت که از اون فردی که می‌خواستن شکنجهش کنن رضایت‌نامه می‌گرفتن. حالا شاید شما بپرسید که چرا یه نفر باید رضایت‌نامه بده برای اینکه همچین بلایی سرش بیاد؟ چون که بعد از کشته شدن اون فرد به خانواده‌اش یه پول خیلی زیادی میدن و معمولا کسایی که بیماری لاعلاج دارن، در حال مرگن و یا حتی مجرمایی که به اعدام محکوم شدن این رضایتنامه رو قبول میکنن و به رد روم میرن. البته در حال حاضر رد روم فقط مختص به انسان ها نیست. شما با توجه به میزان پولی که پرداخت میکنید میتونید به صورت آنلاین شکنجه زن، مرد، پیرمرد، پیرزن و یا حتی انواع حیوانات رو تماشا کنید. سیستم کلی رد روم به این صورته که توی یه اتاق قرمز رنگ قربانی به تخت یا صندلی بسته میشه و جلاد با یه سری ابزاری که داره میاد کنار اون وای میسته. حالا ابزار میتونه دریل باشه، میتونه میخ باشه، میتونه چاقو باشه و یا هر چیز دیگه‌ای که برای شکنجه استفاده میشه. بعد بیننده‌ها کم کم وارد اون لایو میشن و با پرداخت کردن پول به اون جلاد میگن که چه بلایی سر اون قربانی بیاره. در حال حاضر ورودی رد روم $500 هزینه شه و اگر شما بخواید پیشنهادی به جلاد بدید که چه بلایی سر اون شخص بیاره باید $50 اضافه تر برای هر کامنت پرداخت کنید. طبق آمار 80% بیننده هایی که وارد رد روم میشن فقط از روی کنجکاوی این کار رو انجام میدن و بعدش بلافاصله احساس پشیمونی و ترس میکنن. داستانی که میخوام براتون تعریف کنم راجع به پسر 15 ساله‌ای که اولین بار وارد رد روم شد و بعد از اون دچار اختلالات روانی خیلی زیادی شد و کلا دچار فروپاشی روانی شد. اون میگه که با پرسجو توی مدرسه بالاخره تونستم یکی از سایت‌های رد روم رو پیدا کنم و با یک کلیک وارد اون سایت شدم. در ابتدا که وارد شدم اون سایت 4 بار ازم پرسید که آیا مطمئنی واقعا می‌خوای همچین کاری رو انجام بدی؟ این آخرین فرصته که از این سایت خارج بشی. ولی من همه رو تایید کردم چون خیلی کنجکاو بودم ببینم که چه اتفاقی اونجا میفته. بعد از وارد شدن به صفحه $600 پرداخت کردم و یه سری گزینه برای من باز شد. گزینه‌ها شامل دختر 15 ساله، پیرمرد 70 ساله، گربه، خوک، خرگوش و زن 25 ساله بود. منم از خدا خواسته زن 25 ساله رو انتخاب کردم و وارد صفحه آنلاین یه لایو شدم. توی این لایو یه زن جوونی روی صندلی نشسته بود و دست و پا و دهن اون با سفتی بسته شده بود.
در کنار اون زن هم یه مرد قد بلند که ماسک زده بود ایستاده بود و در کنارش یه میز پر از ابزارالات از جمله میخ، ساطور، اسلحه و چاقو قرار داشت. مردم مدام توی چت می نوشتن شروع کن دیگه، معطلیم، چرا انجامش نمیدی؟ مرد جلوی دوربین اومد و پرسید با چی شروع کنم. یکی از کسایی که بیشتر پول پرداخت کرده بود نوشتش که انگشتاشو بشکن و کامنتش وقتی بالا اومد جلاد به سرعت سمت اون زن رفت و 10 تا انگشتاشو شکست. صدای شکستن انگشتاش هنوزم توی گوشمه. یکی دیگه نوشت به صورتش مشت بزن و جلاد شروع کرد 5-6 بار مشت کوبیدن توی صورت زن که اون زن بالاخره از حال رفت و دیگه تقلا نکرد. اون پسر بچه میگه در ادامه یه نفر نوشت پوست تنشو بکن و وقتی جلاد چاقو رو برداشت و سمت اون زن رفت من به سرعت لپتاپمو بستم و به پلیس زنگ زدم. شاید شما با شنیدن این مطلب بگید که خب خدا رو شکر ما این چیزا رو تو ایران نداریم، ولی متاسفانه ما هم تو ایران داریم. همین 3 ماه گذشته یکی از کانال‌های تلگرام که گربه‌ها رو شکنجه می‌کرد و ویدیوهای اونو میفروخت ادمینش دستگیر شد. روند کاریش به این صورت بود که گربه‌ها رو میبست به میز و انواع شکنجه‌ها رو روشون انجام میداد و اشتراک کانالش رو میفروخت. این مرد روانپریش 40 ساله ساکن مشهد بود و همین 3 ماه پیش توسط پلیس فتا دستگیر شد. بخش وحشتناکترش اون آدمایی هستن که این اشتراک رو میخرن و میشینن مشتاقانه تماشا میکنن. همون آدمایی که هر روز بین ما و ما از ذاتشون خبر نداریم. البته قضیه به همینجا ختم نمیشه. بازم موردهای دیگه بوده، مثل مردی که تو تهران پارس سگ و گربه‌ها رو آزار میداد و ویدیوشو تو تلگرام آپلود میکرد. ولی خب خدا رو شکر جفتشون دستگیر شدن، ولی از این کانال‌ها خیلی زیاده. خب دوستان اینم از این ویدیو، امیدوارم خوشتون اومده باشه. اگر کامنتی بذارید حتما میخونم و بهش جواب میدم. آدرس اینستاگرام من پایین صفحه میاد، اگر دوست داشتید فالو کنید و تا یه ویدیو دیگه بای.